دوستان سلام. به کانال پارادوکس لینک خوش اومدید. خاطر امروزمون راجع به یکی از بازیگرای مشهور سینمای ایرانه که کمتر کسی از سابقه سیاسی اون باخبره. امروز می‌خوایم به آغاز زندگی هنری و فعالیت‌های سیاسی عزت‌الله انتظامی ملقب به آقای بازیگر بپردازیم. بشنویم خاطره از قول پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو ایران. اسم این ویدیو دلایل اخراج آقای بازیگر از حزب توده. اخراج آقای بازیگر از حزب توده. در سال 1323 وقتی عبدالحسین نوشین و همکاراش تو تئاتر فرهنگ نمایشنامه‌های معروفی رو به روی صحنه می‌بردند، گروهی از افراد جوان و مستعد به کار بازیگری علاقه‌مند شدند. یکی از اونا محمد علی جعفری، شاگرد دوره دوم هنرستان هنرپیشگی و دیگری هم عزت‌الله انتظامی، شاگرد دوره سوم بود. انتظامی که در هنرستان صنعتی درس می‌خوند، تصمیم داشت بعد از دریافت دیپلمش به آلمان بره و دوره عالی قالب‌سازی رو بگذرونه. تو اون زمان با جثه ضعیف و سن و سال کمش نتونسته بود توجه کارگردانا رو جلب کنه. حتی عضویت اون تو حزب توده و توصیه گاه و بیگاه همفکراش به نوشین که جزء سران حزب محسوب میشد، موثر واقع نشده بود. انتظامی سعی داشت به طریق استعداد ذاتی خودش رو بروز بده، ولی میدونی وجود نداشت. تا سرانجام توی تئاتر تابستونی به نام کشور نقش کوچیکی بهش دادن. و من که شبا به این تئاتر میرفتم، یه روز پای درد دلش نشستم. دلش می‌خواست حالا که روی صحنه جایی نداره، کارشو از پیش پرده خونی شروع کنه. مثل مجید محسنی، جمشید شیبانی و حمید قنبری که تو این رشته پیشرفت شایانی کرده بودند و شهرت فراوانی به دست آورده بودند. و مثل دوستش مرتضی احمدی که تازه دست به این کار زده بود و قصد داشت هنرشو به هر قیمتی که شده عرضه کنه. به قدری در گفتارش صداقت داشت و اونقدر تو اشتیاق بازیگری میسوخت که بالاخره تصمیم گرفتم اونو واسه خوندن یه ترانه فکاهی به رادیو ببرم. متأسفانه ارکستری که ما باش همکاری می‌کردیم فرصت زیادی واسه تمرین نداشت. شعر 1-2 ساعت قبل از اجرا ساخته می‌شد و ارکستر و خواننده فقط میتونستن 1-2 بار اونو مرور کنن. توی همچین شرایطی هم پیش بینی می‌کردن که این جوون بی تجربه یعنی انتظامی در برنامه قطعات فکاهی اون روز دست گلی به آب بده. ولی خوشبختانه اینطور نشد و انتظامی با تمام قوا سعی کرد تا گلیم خودش از آب بیرون بکشه. تو همین گیر و دار که انتظامی میرفت تا به شهرت برسه، تئاتر فرهنگ به علت عدم سازش با صاحب ملک و کارشکنی‌های دولت وقت تعطیل شد و علی جعفری به اتفاق حبیبی که از نزدیکای مالک بودن، تئاتر پارس رو پایه‌گذاری کردند. در تئاتر پارس هنرمندایی مثل فضلالله بایگان، تفکری، چهرآزاد، مهین دیهیم و توران مهرزاد فعالیت داشتند و کارگردانایی به‌نامی مثل استپانیان نمایشنامه‌هایی رو که از فرانسه به فارسی برگردونده بودن رو صحنه می‌بردند. با گل کردن تفکری تو نمایش دختر شکلات فروش، اولین نمایشنامه کمدی ایران به نام التیماتوم که نوشته من بود به معرض تماشا گذاشته شد و تفکری و تهرانچی تو این نمایش به راستی درخشیدن. صاحبای تئاتر حالا دیگه به من اطمینان داشتن و می‌خواستن که آثار خودم رو در اختیارشون بگذارم. و من با استفاده از فرصت اونا رو قانع کردم که انتظامی میتونه با خوندن پیش‌پرده‌های من بر تعداد مشتریای تئاتر اضافه کنه. از قضا اولین پشت پرده کمدی انتقادی من، مستر سرهنگ، چنان شهرتی به دست آورد که تئاتر پارس اجرای پرده را هم جزو برنامه‌های همیشگی خودش قرار داد. در حوادث آذربایجان که دولت مرکزی پیشه‌وری و غلام یحیی رو به تهران دعوت کرد، حزب توده با حزب دموکرات آذربایجان ائتلاف کرد و در واقع بر قدرت و اهمیت تشکیلاتش اضافه کرد. اما کمی بعد که ارتش ایران به سمت آذربایجان حرکت کرد و سران فرقه دموکرات به داخل خاک شوروی عقب نشینی کردند، حزب توده رابطه مستقیم خودش رو با پیشه‌وری و حزب دموکرات انکار کرد و روزنامه رهبر، ارگان مرکزی حزب توده، جاش رو به مردم داد. و همین مسئله سبب شد تا گروهی از اعضای جوان و فعال حزب نسبت به اعمال سران مشکوک بشن و از سازمان کناره‌گیری کنند. گرچه انتظامی همراه با انشابیون از حزب خارج نشده بود، ولی از اینکه میدید کمیته مرکزی برای فریب اعضا متوسل به دروغگویی شده، خیلی عصبانی و ناراحت به نظر می رسید. از طرف دیگه برای من که نسبت به حزب سمپاتی داشتم و اکثر دوستانم مثل خیخا، خاشه، مشکین و اسکویی و تقی فداکار و مهندس محمدی عضو حزب توده بودن، قابل قبول نبود که سران فرقه با پشتیبانی روس‌ها شبونه از آذربایجان فرار کنند و کسایی مثل فریدون ابراهیمی، دادستان کل فرقه دموکرات رو که جوانی تحصیل کرده و وطن پرست بود، تنها بذارن و دولت مرکزی اونا رو اعدام کنه. روی این اصل با خاطری تلخی که از ماجرای کافتارادزه و تقاضای امتیاز نفت شمال از جانب روس‌ها داشتم، 2 تصنیف کمدی به نام پیشه‌وری و غلام یحیی قصاب آذربایجان ساختم که اولی رو انتظامی و دومی رو مرتضی احمدی اجرا کرد. این 2 تا پیش پرده بیش از 6 ماه روی صحنه تئاتر فرهنگ بود و استقبال شدید مردم از اون سبب شد تا
حزب توده انتظامی رو اخراج کنه. انتظامی که حالا به اوج رسیده بود، مدت‌ها با گروه خیرخواه همراه مرزاد، مهین دیهیم، اکبر مشکین، نصرت کریمی و عده‌ای دیگه‌ای به شهرستان‌های مختلف ایران مسافرت می‌کرد و تو این سفرها با اجرای نقش‌های کوچیک و بزرگ تقریباً آب دیده شد. در سال 1327 که حزب توده منحله اعلام شد و خیرخواه و خاشع به خارج از مملکت فرار کردند، من برای اولین بار انتظامی رو تو فیلم واریته بهاری محصول پارس فیلم شرکت دادم. خود انتظامی در رابطه با این موضوع اخیراً ضمن مصاحبه‌ای با یکی از خبرنگارا در تهران گفته پرویز خطیبی سازنده این فیلم تو اون زمان شعر پیش‌پرده رو برای من می‌نوشت. یه روز منو به باغ بزرگی دعوت کرد که در اونجا فیلمبرداری داشتن و نقش کوچیکی هم به من دادن. در مورد شروع همکاریش با رادیو، عزت‌الله انتظامی به خبرنگار اینجوری گفته بود: قدیما فرستنده رادیو تو جاده قدیم واقع شده بود. از طریق پرویز خطیبی به رادیو راه پیدا کردم. جایی بود به نام کافه لاله‌زار تو خیابون لاله‌زار جنب گراند هتل که پاتوق هنرمندا بود. خطیبی همونجا برای نمایش‌های رادیویش بازیگر انتخاب می‌کرد. حتی یه بارم یکی از تصنیف‌های خطیبی رو تو رادیو به صورت زنده همراه ارکستر اجرا کردم. فیلم گاو ساخته داریوش مرچویی در حقیقت آغاز جهش بلندی بود که انتظامی رو به اوج شهرت و معروفیت رسوند. اگرچه داستان گاو اثر غلامحسین ساعدی و پرداخت سینمایی اون جالب بود، ولی تماشاگرها اغلب مجذوب بازی انتظامی می‌شدن. آیت الله خمینی بعد از تماشای فیلم گاو اون رو ستایش کرده و گفته بود که بهتر است به جای فیلم‌های مبتذل آمریکایی، سینماهای ایران گاو را نشان بدهند. تو فیلم آقای هالو، انتظامی نقش صاحب کافه سربند رو به عهده داشت. بازی طبیعی و گیراش که سعی داشت شخصیت مردمدار و سودجوی صاحب کافه رو نشون بده، تماشاگرها رو مسحور کرد. اون همیشه برای رفتن تو قالب کاراکترها زحمت می‌کشید. شاید به همین دلیل بود که مدت‌ها حدود 6 ماه یا بیشتر روبروی سینی گردوفروش سر پامنار نشست تا بتونه حرکات و گفتار اونو عیناً تو صحنه تئاتر پیاده کنه. انتظامی که به علت خوندن پیش‌پرده‌ای مستر سرهنگ یه شب روی صحنه تئاتر پارس بازداشت شد و به زندون رفت، 3 روز بعد که آزاد شد از رفتار مسئول اداره آگاهی سربان شقاقی داستان‌ها میگفت. انتظامی با مرتضی احمدی دوستی دیرینه‌ای داره. تو سالهای 25 و 26 ما 3 نفر، احمدی، انتظامی و من، با هم مشهور بودیم. انتظامی به شوخی احمدی رو احمد قصاب خطاب میکرد. احمد قصاب لقبی بود که مردم ایران به سپهبد احمدی تو جنگ‌های کردستان و لرستان داده بودند. وقتی صادقپور سینما تئاتر گیتی رو اول لاله‌زار افتتاح کرد، سوژه‌ای به دست من و انتظامی افتاد تا درباره اون که شغل قبلیش کفاشی بود جوکای زیادی بسازیم. یکی از جوکا این بود که صادقپور به جوونی که داوطلب هنرپیشگی میگه هفته‌ای 30 تومن دستمزد برات مقرر کردم و چون استنکاف جوون رو میبینه اضافه میکنه بسیار خوب، ماهی یه نیم تختم مجانا به کف کفشت میزنم. یا اینکه صادقپور واسه پرداخت مالیات بر درآمد به وزارت دارایی احضار میکنه و اون که بارها روی صحنه نقش نادرشاه افشاری رو بازی کرده بود، لباس مخصوص نادر رو به تن میکنه و تبرزین برمیداره و به وزارت دارایی میره و با صدای دورگه فریاد میکشه و تبرزین رو به روی میز رئیس اداره مالیات بر درآمد میکوبه. مرد حسابی من همانم که از هندوستان باج و خراج گرفتم. اون وقت تو میخوای از من مالیات بگیری؟ و بالاخره صدای دورگه صادقپور به این دلیل دورگه است که سابقاً قرنه‌ای میزده و یه روز اشتباهاً سر قرنه‌ای رو قورت داده. این جوکا که مرتباً از طریق دوستا به گوش صادقپور میرسید اون رو کلافه کرده بود و همیشه به ما هشدار میداد که از شوخی کردن و جوک ساختن واسه من خودداری کنید. یه روز که من و انتظامی از اول لاله‌زار میدون سپه به طرف چهارراه استانبول میرفتیم، صادقپور رو دیدم که تو طبقه دوم تئاتر گیتی پشت شیشه ایستاده و برای تبلیغ نمایش بیژن و منیژه از داخل میکروفون پیامی به این مضمون میفرسته: امشب بزرگترین نمایش تاریخی با شرکت هنرمند محبوب و بی‌نظیر صادقپور و غیره داره میخونه. من و انتظامی از این طرز تبلیغ خندمون گرفته بود. صادقپور از اون بالا ما رو دید که وایستادیم و داریم میخندیم. ناگهان دنبال تبلیغ رو رها کرد و از داخل میکروفون گفت که انتظامی خطیبی وایسید که اومدم. به محض شنیدن این تهدید من و انتظامی با قدم‌های سریع به راه افتادیم. لحظه‌ای بعد صادقپور به خیابون اومد و شروع به دویدن کرد تا بالاخره روبروی پاساژ بهار جلوی ما رو گرفت. انتظامی گفت که این جوکا به شهرت و معروفیت تو کمک میکنه. صادقپور جواب داد که من که از تو معروف‌ترم. اگه راست میگی واسه خودت جوک درست کن که معروف شی. انتظامی و مرتضی احمدی مدت‌ها تو برنامه مخصوص کارگرها که روزهای چهارشنبه از رادیو تهران پخش میشد با من همکاری داشتن. تو نمایشنامه بازرس اثر گوگل نویسنده روس، اونا نقش آقایان بوچینسکی و دوچینسکی رو به عهده داشتن. من و عطاالله زاهد هر کدوممون چندین نقش رو با صدای مختلف اجرا می‌کردیم. تو این نمایشنامه اسمت صفوی، نیکتاج صبری و رقیه چهره‌آزاد هم شرکت داشتند.
تو آخرین سالهای اقامتم در ایران متاسفانه کمتر با انتظامی برخورد داشتم. هم من و هم اون گرفتار زندگی و کارهای هنری و اداری خودمون بودیم. با این حال اون همیشه و در همه جا از من با احترام یاد کرده و به عنوان یک هنرمند حق‌شناس و یک انسان خوب و منزه مورد علاقه من بوده و هست. نوشته کوتاه اون پشت جلد مجموعه تصنیف‌های فکاهی من هست. صداقت و حق‌شناسی اون رو اثبات میکنه. عزیزم پرویز، گذشت زمان عظمت بزرگی تو را ثابت خواهد کرد. نبوغ تو را نسل آینده کشف خواهد کرد. تو آینه زمان بودی. تو با اشعارت درون کثیف و لجنزار اجتماع را بررسی می‌کردی. افتخار می‌کنم که قطره کوچکی در این ماجرا بودم. عزت‌الله انتظامی، مهر ماه سال 1351. قطره‌ای که امروز دریاست و لقب گرانترین هنرمند سینمای ایران را به خودش اختصاص داده. دوستان، در اینجا به انتهای این خاطرمون رسیدیم. تا یه ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و خدا نگهدار.